در این لحظات سخت و بحرانی، در این زمانه رنج و اندوه، به که پناه بریم؟ برای یاری به که دست یازیم؟ آیا کسی مانده است تا چنگ به دامانش زنیم و یاریمان کند؟ کیست جز او که دوباره رو به ما کند، بر گذشته ما چشم بپوشد، دست ما گیرد و غم و اندوه و ترس و اضطراب از دل ما بشوید؟ کیست جز او که برایش زمزمه کنیم و بخوانیم؟ الهی عظم البلاء و برح الخفا و انکشف الغطاء و انقطع الرجاء و ضاقت الارض و منعت السماء و انت المستعان و الیک المشتكى و علیک المعول فی الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر أو هو أغراب. يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفياني فإنكما كافيان وانصراني فإنكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركني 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 الساعة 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 العجل العجل العجل. يا أرحم
حق محمد و آله الطاهرین.